آغاز قسمت دوم از فصل اول حسابداری مالی. مربوط بودن. اطلاعاتی مربوط تلقی می شود که بر تصمیمات اقتصادی استفاده کنندگان در ارزیابی رویدادهای گذشته، حال یا آینده تایید یا تصحیح ارزیابی‌های گذشته آنها مؤثر واقع شود. با استفاده از دو ضابطه کیفی زیر می توان مربوط بودن را ارزیابی نمود. 1. پیشبینی کنندگی و تایید کنندگی. اطلاعات مربوط یا دارای ارزش پیشبینی کنندگی و یا حائز ارزش تایید کنندگی است. اطلاعات در مورد وضعیت مالی و عملکرد مالی گذشته اغلب برای پیشبینی وضعیت مالی و عملکرد مالی آتی و سایر موضوعات مورد علاقه استفاده کنندگان مورد استفاده قرار می‌گیرد. برای اینکه اطلاعات دارای ارزش پیشبینی کنندگی باشد، نیازی نیست که در قالب یک پیشبینی صریح ارائه شود. مع هذا توان پیشبینی بر اساس صورت‌های مالی تحت تاثیر نحوه نمایش اطلاعات در مورد معاملات و سایر رویدادهای گذشته ارتقا می‌یابد. به طور مثال، هرگاه اقلام غیرمعمول، غیرعادی و غیر تکراری درآمد یا هزینه جداگانه افشا شود، ارزش پیشبینی کنندگی صورت‌های عملکرد مالی افزایش می‌یابد. 2. انتخاب خاصه. صورت‌های مالی تنها می‌توانند آن خاصه‌هایی را ارائه کنند که بر حسب واحد پول قابل بیان است. چندین خاصه پول وجود دارد که می‌توان در صورت‌های مالی ارائه کرد، از قبیل بهای تمام شده تاریخی، بهای جایگزینی یا خالص ارزش فروش. انتخاب خاصه‌ای که قرار است در صورت‌های مالی گزارش شود باید مبتنی بر مربوط بودن آن به تصمیمات اقتصادی استفاده کنندگان باشد. قابل اتکا یا اعتماد بودن. اطلاعاتی قابل اتکا است که عاری از اشتباه و تمایلات جانبدارانه با اهمیت باشد و به طور صادقانه معرف آن چیزی باشد که مدعی بیان آن است یا به گونه‌ای معقول انتظار می‌رود بیان کند. با استفاده از 4 ضابطه کیفی زیر می‌توان قابل اتکا بودن را ارزیابی نمود. 1. بیان صادقانه. اطلاعات باید اثر معاملات و سایر رویدادهایی را که ادعا می‌کند بیانگر آن است یا به گونه‌ای معقول انتظار می‌رود بیانگر آن باشد، به طور صادقانه بیان کند. رجحان محتوا بر شکل. اگر قرار است اطلاعات بیانگر صادقانه معاملات و سایر رویدادهایی که مدعی بیان آنهاست باشد، لازم است که این اطلاعات بر اساس محتوا و واقعیت اقتصادی و نه صرفاً شکل قانونی آنها به حساب گرفته شود. برای مثال، یک واحد تجاری ممکن است مالکیت قانونی یک کالا را به شخص دیگری واگذار کند. لیکن هرگاه به شرایط معامله از یک دیدگاه کلی نگریسته شود، ممکن است این مطلب آشکار شود که ترتیباتی وجود داشته است که از ادامه دسترسی واحد تجاری به منافع اقتصادی آتی کالا اطمینان حاصل شود، مثل معاملات فروش کالا با شرایط خرید مجدد. در چنین شرایطی گزارش معامله به عنوان یک معامله فروش از لحاظ مقاصد گزارشگری بیان صادقانه معامله انجام شده نمی باشد. 2. بی‌طرفی. اطلاعات مندرج در صورت‌های مالی باید بی‌طرفانه، یعنی عاری از تمایلات جانبدارانه باشد. 3. احتیاط. عبارت است از کاربرد درجه از مراقبت که در اعمال قضاوت برای انجام برآورد در شرایط ابهام مورد نیاز است، به گونه‌ای که درآمدها یا دارایی‌های بیشتر از واقع و هزینه‌ها یا بدهی‌های کمتر از واقع ارائه نشود. 4. کامل بودن. اطلاعات مندرج در صورت‌های مالی باید با توجه به کیفیت، اهمیت و ملاحظات مربوط به فزونی منافع بر هزینه، تهیه و ارائه آن کامل باشد. خصوصیات کیفی اصلی مرتبط با ارائه اطلاعات قابل مقایسه بودن و قابل فهم بودن است. حتی اگر اطلاعات مربوط و قابل اتکا باشد، مفید بودن آن در صورت قابل مقایسه نبودن و قابل فهم نبودن دچار محدودیت خواهد بود.
قابل مقایسه بودن. استفاده کنندگان صورتهای مالی باید بتوانند صورتهای مالی واحد تجاری را در طی زمان و همچنین با صورتهای مالی واحدهای تجاری مختلف مقایسه کنند. بدین ترتیب ضرورت دارد اثرات معاملات و سایر رویدادهای مشابه در داخل واحد تجاری و در طول زمان برای آن واحد تجاری با ثبات رویه اندازه‌گیری و ارائه شود و بین واحدهای تجاری مختلف نیز هماهنگی رویه در باب اندازه‌گیری و ارائه موضوعات مشابه رعایت گردد. برای نیل به قابل مقایسه بودن دو ویژگی زیر لازم است. یک، ثبات رویه. قابل مقایسه بودن مستلزم این امر است که اندازه‌گیری و ارائه اثرات مالی معاملات و سایر رویدادهای مشابه در هر دوره حسابداری و از یک دوره به دوره بعد با ثبات رویه انجام گیرد و همچنین هماهنگی رویه توسط واحدهای تجاری مختلف حفظ شود. 2. افشاییات. یکی از پیش شرط‌های قابل مقایسه بودن افشای رویه‌های حسابداری به کار رفته در صورت‌های مالی و همچنین افشای هر گونه تغییرات در آن رویه‌ها و اثرات چنین تغییراتی میباشد. قابل فهم بودن. یک خصوصیت کیفی مهم اطلاعات مندرج در صورت‌های مالی این است که به آسانی برای استفاده کنندگان قابل درک باشد. قابل فهم بودن متشکل از دو عامل زیر می باشد. یک، ادغام و طبقه بندی اطلاعات. برای اینکه ارائه اطلاعات مالی قابل فهم باشد، لازم است که اقلام به نحوی مناسب در یکدیگر ادغام و طبقه بندی شود. 2، توان استفاده کنندگان اطلاعات مالی باید بر اساس این فرض که استفاده کنندگان از آگاهی معقولی در مورد فعالیت‌های تجاری و اقتصادی و نحوه حسابداری برخوردارند و اینکه مایل به مطالعه اطلاعات با تلاش معقولی هستند تهیه شود. در عین حال اطلاعات پیچیده‌ای که مربوط تلقی می‌شود نباید به بهانه مشکل بودن درک آن حذف شود، گرچه این گونه اطلاعات نیز باید حتی المقدور به گونه‌ای ساده ارائه شود. کیفیت اهمیت یک کیفیت آستانه‌ای است. اهمیت به جای اینکه یک خصوصیت کیفی اصلی لازم برای اطلاعات باشد، یک نقطه انقطاع است و باید قبل از سایر خصوصیات کیفی اطلاعات مورد توجه قرار گیرد. اگر اطلاعات با اهمیت نباشد، نیازی به بررسی بیشتر آن نیست. محدودیت‌های حاکم بر خصوصیات کیفی اطلاعات مالی. به ندرت میتوان اطلاعاتی تهیه کرد که کاملا مربوط، قابل اتکا، قابل مقایسه و قابل فهم باشد. برخی از مؤثرترین محدودیت‌ها به شرح زیر میباشد. یک، موازنه بین خصوصیات کیفی. اغلب نوعی موازنه یا مصالحه بین خصوصیات کیفی ضرورت دارد. به طور مثال اطلاعاتی که قابل اتکاتر است اغلب از درجه مربوط بودن کمتری برخوردار است و به عکس. به هر حال برای افزایش یک ویژگی کیفی باید به ناچار درجاتی از ویژگی دیگر را فدا کرد. 2، به موقع بودن. تأخیر نابجا در گزارش اطلاعات ممکن است به خصوصیت مربوط بودن اطلاعات لطمه بزند. برای ارائه به موقع اطلاعات اغلب ممکن است لازم شود قبل از مشخص شدن همه جنبه‌های یک معامله یا رویداد اطلاعات موجود گزارش شود که از این قابلیت اتکای آن می‌کاهد. به هر حال ممکن است لازم شود مدیریت نوعی موازنه بین مزیت‌های نسبی گزارشگری به موقع و ارائه اطلاعات قابل اتکا برقرار کند. 3، منفعت و هزینه. منفعت حاصل از اطلاعات باید بیش از هزینه تهیه و ارائه آن باشد. فصل 3. عناصر صورت‌های مالی. نخستین شرط ورود آثار رویدادها به حوزه صورت‌های مالی انطباق با تعریف یکی از عناصر صورت‌های مالی است. این عناصر سنگ بنای صورت‌های مالی است. هر قلمی که در تعیین یکی از عناصر صورت‌های مالی نگنجد نباید در صورت‌های مالی منعکس شود. این امر بدان معنا نیست که چون یک قلم در یکی از تعاریف عناصر صورت‌های مالی می‌گنجد پس در صورت‌های مالی مورد شناخت قرار خواهد گرفت. برای شناخت یک قلم در صورت‌های مالی، آن قلم باید معیارهای شناخت را که در فصل 4 مطرح می‌شود دارا باشد.
مضافاً خصوصیاتی که یک قلم را به یک عنصر صورتهای مالی تبدیل می کند یا به یک عنصر شناسایی شده در صورتهای مالی تبدیل می کند لزوماً آنهایی نیست که مبنای اندازه‌گیری این اقلام را تشکیل می دهد. به طور مثال، همونطور که بعداً اشاره خواهد شد، تعریف یک دارایی بر مفهوم منافع اقتصادی آتی استوار است، اما این بدان معنا نیست که مبلغ دفتری دارایی‌ها لزوماً باید منعکس کننده اندازه‌گیری منافع اقتصادی مستتر در دارایی باشد. هرچند مورد اخیر سقف مبلغ دفتری دارایی را تعیین می کند، اندازه‌گیری دارایی‌ها و بدهی‌ها در فصل 5 مطرح می شود. عناصر صورت‌های مالی و تعریف آنها به شرح زیر است. دارایی عبارت است از حقوق نسبت به منافع اقتصادی آتی یا سایر راه‌های دستیابی مشروع به آن منافع که در نتیجه معاملات یا سایر رویدادهای گذشته به کنترل واحد تجاری درآمده است. بدهی عبارت از تعهد انتقال منافع اقتصادی توسط واحد تجاری ناشی از معاملات یا سایر رویدادهای گذشته است. حقوق صاحبان سرمایه عبارت از باقیمانده است از کسر جمع بدهی‌های واحد تجاری از جمع دارایی‌های آن حاصل می‌شود. درآمد عبارت است از افزایش در حقوق صاحبان سرمایه بجز مواردی که به آورده صاحبان سرمایه مربوط می‌شود. بنابراین درآمد در برگیرنده درآمد ناشی از فعالیت‌های اصلی و مستمر واحد تجاری، درآمد عملیاتی و سایر انواع درآمد میباشد. هزینه عبارت است از کاهش در حقوق صاحبان سرمایه بجز مواردی که به ستانده صاحبان سرمایه مربوط می‌شود. بنابراین هزینه در برگیرنده هزینه‌های تحمل شده ناشی از فعالیت‌های اصلی و مستمر واحد تجاری یا هزینه عملیاتی و سایر انواع هزینه میباشد. آورده صاحبان سرمایه عبارت است از افزایش در حقوق صاحبان سرمایه ناشی از سرمایه‌گذاری در واحد تجاری، جهت کسب یا افزایش حقوق مالکانه. ستانده صاحبان سرمایه عبارت است از کاهش در حقوق صاحبان سرمایه ناشی از انتقال دارایی‌ها به صاحبان سرمایه یا ایجاد بدهی در قبال آنها به منظور کاهش حقوق مالکانه و یا توزیع سود. دارایی، بدهی و حقوق صاحبان سرمایه عناصر تشکیل دهنده ترازنامه و درآمد و هزینه عناصر تشکیل دهنده گزارش عملکرد مالی یا صورت سود و زیان و صورت سود و زیان جامع می باشد. نتیجه عملکرد همراه با آورده و ستانده صاحبان سرمایه بیانگر تغییر خالص در حقوق صاحبان سرمایه است. عناصر صورت‌های مالی به هم وابسته‌اند. برای مثال درآمد به عنوان افزایش در حقوق صاحبان سرمایه تعریف شده و حقوق صاحبان سرمایه خود مابه تفاوت دارایی‌ها و بدهی‌ها می باشد. فصل 4. شناخت در صورت‌های مالی. شناخت متضمن مشخص کردن عنوان و مبلغ پولی یک عنصر و احتساب آن مبلغ در جمع اقلام صورت‌های مالی است. برای شناخت یک قلم اولاً باید آن قلم با تعریف یکی از عناصر صورت‌های مالی سازگار باشد. ثانیاً شواهد کافی مبنی بر وقوع تغییر در دارایی‌ها یا بدهی‌های مرتبط با آن وجود داشته باشد. و ثالثاً بتوان با قابلیت اتکای کافی در قالب واحد پولی آن را اندازه‌گیری کرد. منظور از شناخت این نیست که یک قلم در یادداشت‌های توضیحی صورت‌های مالی افشا شود، بلکه آن قلم باید در جمع اقلام یکی از صورت‌های مالی اساسی ترازنامه، صورت سود و زیان جامع یا صورت جریان وجوه نقد منظور گردد. فصل 5. اندازه‌گیری در صورت‌های مالی. اندازه‌گیری مفهومی کاملا مرتبط با شناخت است. یکی از معیارهای شناخت یک عنصر در صورت‌های مالی این است که آن عنصر را بتوان با قابلیت اتکای کافی به مبلغ پولی اندازه‌گیری کرد. شناخت اولیه اکثراً از یک معامله مانند خرید دارایی نشأت می‌گیرد. بنابراین دارایی‌ها و بدهی‌ها در ابد و امر معمولاً به بهای معامله ثبت می‌شوند. در این مقطع بهای تمام شده تاریخی ثبت شده معادل بهای جایگزینی دارایی است. تجدید اندازه‌گیری بعدی دارایی‌ها و بدهی‌ها متضمن تغییر مبلغ ثبت شده آنهاست.
و چنین تغییری معمولاً قابل انتساب به رویدادهای غیر از معاملات می باشد. به طور مثال، گذشت زمان منجر به منظور نمودن استهلاک بر دارایی‌های ثابت مشهود می‌گردد. انعکاس دارایی یا بدهی به مبلغ اولیه یا تجدید اندازه‌گیری شده در صورت‌های مالی ادامه می‌یابد، مگر آنکه رویدادهای بعدی نشانگر نیاز به اندازه‌گیری مجدد آنها باشد یا به علت فروش دارایی یا تسویه بدهی حذف آنها از صورت‌های مالی ضرورت یابد. حتی در یک نظام بهای تمام شده تاریخی، تجدید اندازه‌گیری بعدی می‌تواند متضمن کاهش مبلغ دفتره دارایی به مبلغ قابل بازیافت آن و تعدیل مبلغ پولی بدهی به مبلغی باشد که انتظار می‌رود نهایتاً برای تسویه آن پرداخت شود. اندازه‌گیری یکی از موضوعات بغرنج حسابداری است، زیرا خاصه‌های متفاوت برای اندازه‌گیری اقلام بر مبنای پول وجود دارد: بهای تمام شده تاریخی، بهای جایگزینی جاری، ارزش جاری بازار، خالص ارزش بازیافتنی و ارزش فعلی از جمله خاصه‌هایی است که در عمل مورد استفاده قرار می‌گیرد. بهای تمام شده تاریخی عبارت است از وجه نقد یا معادل آن که برای تحصیل کالاها یا خدمات در تاریخ تحصیل پرداخت می‌شود یا قابل پرداخت است. بهای جایگزینی جاری یا ارزش ورودی عبارت است از وجه نقد یا معادل آن که در حال حاضر برای تحصیل یا جایگزینی کالاها یا خدمات باید پرداخت شود. ارزش جاری بازار یا ارزش خروجی عبارت است از وجه نقد یا معادل آن که از طریق فروش دارایی در روال عادی عملیات به دست می‌آید. ارزش خروجی مورد انتظار مجموع جریان‌های نقدی آتی تنزیل نشده مرتبط با فروش یا تبدیل مورد انتظار یک دارایی میباشد. در این روش ریسک و ارزش زمانی پول نادیده گرفته می‌شود. ارزش فعلی عبارت است از مبلغ خالص جریان‌های ورودی یا خروجی وجه نقد که با نرخ مناسبی تنزیل می‌شود. خاصه‌های فوق را می‌توان به دو نظام اندازه‌گیری بهای تمام شده تاریخی و ارزش جاری تفکیک کرد. در نظام مبتنی بر بهای تمام شده تاریخی، دارایی‌ها و بدهی‌ها به ارزش زمان تحصیل اندازه‌گیری می‌شود و این ارزش معمولاً بهای تحصیل است. بدین ترتیب بهای تمام شده تاریخی دارای دو خاصیت مهم است. خاصیت اول مبتنی بودن آن بر معاملات است و خاصیت دوم این است که بهای تمام شده تاریخی بیانگر ارزش جاری در زمان تحصیل است. مزیت اصلی بهای تمام شده تاریخی اتکاپذیری آن به دلیل وجود مستندات کافی برای معاملات و سایر رویدادها می باشد. مزیت دیگر آن آشنایی تهیه کنندگان و استفاده کنندگان با این مبنا و سهولت کاربرد آن است. عیب اصلی این نظام فاصله گرفتن بهای تمام شده با ارزش‌های جاری در شرایط تورمی است که به مربوط بودن عناصر صورت‌های مالی لطمه می‌زند. در نظام مبتنی بر ارزش جاری، دارایی‌ها و بدهی‌ها به طور منظم بر مبنای یکی از ارزش‌های جاری منعکس می‌شود و تغییر در ارزش آنها گزارش می‌گردد. برای انتخاب ارزش جاری یک قاعده به نام ارزش برای واحد تجاری ارائه شده است. طبق این قاعده ارزش جاری برابر اقل بهای جایگزینی جاری و مبلغ بازیافتنی آن است. مبلغ بازیافتنی خود از مقایسه خالص ارزش فروش و ارزش اقتصادی هر کدام بیشتر است حاصل می شود. در یک نظام مبتنی بر ارزش جاری کل درآمدها را می توان به درآمدهای عملیاتی و درآمدهای نگهداری تفکیک کرد. درآمدهای عملیاتی به درآمدهای اطلاق می شود که ناشی از فعالیت‌های اصلی بازرگانی یا تولیدی واحد تجاری باشد، در حالی که درآمدهای نگهداری تغییرات در ارزش خالص دارایی‌های واحد تجاری را که از تغییر در قیمت‌های بازار ناشی شده است در بر می‌گیرد. مفهوم نگهداشت سرمایه عملیاتی را می‌توان برای تشخیص این دو نوع درآمد به کار گرفت. طبق این مفهوم درآمدهای عملیاتی عبارت از درآمدهای حاصل از فعالیت‌های اصلی واحد تجاری پس از کسر بخشی از آن، جهت نگهداشت دارایی‌های لازم برای حفظ فعالیت‌های اصلی در همان سطح از قبیل جایگزینی دارایی‌های ثابت مشهود و موجودی مواد و کالا میباشد. هر گونه درآمد حاصل از افزایش در ارزش دارایی عملیاتی مربوط از قبیل افزایش بهای موجودی‌ها یا افزایش در دارایی
ارزش دارایی‌های ثابت مشهود درآمد نگهداری تلقی می‌گردد. مهمترین مزیت ارزش جاری مربوط بودن آن به تصمیمات استفاده کنندگانی است که خواهان ارزیابی وضعیت جاری یا عملکرد اخیر واحد تجاری میباشد. در شرایط اقتصادی جاری کشور به دلیل نبود ارزش‌های جاری قابل اتکا در رابطه با برخی دارایی‌ها و نیز بالا بودن هزینه دستیابی به ارزش‌های جاری در مقایسه با منافع حاصل از آن، انتخاب یک نظام اندازه‌گیری مبتنی بر ارزش جاری عملی نیست. بنابراین در اندازه‌گیری عناصر صورت‌های مالی، نظام مبتنی بر بهای تمام شده تاریخی ملاک عمل قرار خواهد گرفت و از ارزش‌های جاری نیز تا میزانی که با خصوصیات اتکاپذیری و ملاحظات منفعت و هزینه سازگار است، در تعدیل این نظام استفاده خواهد شد. مفاهیم سرمایه. برای اندازه‌گیری سرمایه واحد تجاری از دو مفهوم سرمایه میتوان استفاده کرد. مفهوم اول سرمایه مالی است. تحت این مفهوم سرمایه مترادف با خالص دارایی‌ها یا حقوق صاحبان سرمایه است و میتوان آن را بر حسب واحدهای اسمی قدرت خرید مثل ریال یا سرمایه پولی یا سرمایه مالی اسمی و یا بر حسب قدرت ثابت سرمایه مالی با قدرت خرید ثابت اندازه‌گیری کرد. مفهوم دوم مفهوم سرمایه فیزیکی یا عملیاتی است. تحت این مفهوم سرمایه به عنوان ظرفیت تولیدی واحد تجاری تلقی می‌گردد و می‌توان آن را به طرق مختلف مثلا بر حسب میزان تولید روزانه اندازه‌گیری کرد. مفاهیم نگهداشت سرمایه و تعیین سود. مفاهیم سرمایه به شرح فوق منجر به مفاهیم نگهداشت سرمایه به شرح زیر می‌شود. الف نگهداشت مالی. به موجب این مفهوم سود تنها در شرایطی تحصیل می شود که مبلغ مالی یا پولی خالص دارایی‌ها در پایان دوره پس از حذف اثرات هر گونه توزیع بین صاحبان سرمایه یا دریافتی از ایشان نسبت به مبلغ مالی یا پولی خالص دارایی‌ها در ابتدای دوره فزونی یابد. به نگهداشت سرمایه فیزیکی. طبق این مفهوم سود تنها در صورتی تحصیل می‌گردد که ظرفیت تولیدی فیزیکی یا ظرفیت عملیاتی واحد تجاری یا منابع و وجوه لازم جهت دستیابی به ظرفیت مزبور در پایان دوره پس از حذف اثرات هر گونه توزیع بین صاحبان سرمایه یا دریافتی از ایشان نسبت به ظرفیت تولیدی فیزیکی ابتدای دوره فزونی یابد. فصل ششم نحوه ارائه اطلاعات در صورت‌های مالی. اطلاعات مالی در قالب مجموعه شکل یافته تحت عنوان صورت‌های مالی که در برگیرنده صورت‌های مالی اساسی و یادداشت‌های توضیحی و در برخی موارد اطلاعات متمم است ارائه می‌شود. اجزای صورت‌های مالی عبارتند از یک صورت‌های مالی اساسی. این صورت‌ها شامل ترازنامه، صورت سود و زیان، صورت سود و زیان جامع و صورت جریان وجوه نقد میباشد. دو یادداشت‌های توضیحی صورت‌های مالی. یادداشت‌های توضیحی و صورت‌های مالی اساسی یک مجموعه به هم پیوسته میباشند. نقش یادداشت‌های توضیحی برجسته نمودن و تشریح اقلام مندرج در صورت‌های مالی اساسی است. افشای اطلاعات در یادداشت‌های توضیحی نمی‌تواند ارائه نادرست یا حذف اطلاعات در صورت‌های مالی اساسی را تصحیح یا توجیه کند. علاوه بر صورت‌های مالی گاه اطلاعات متمم هم ارائه می‌شود. اطلاعات متمم می‌تواند در برگیرنده افشایات و اطلاعات داوطلبانه یا تکمیلی باشد که احتمالاً به دلیل بیش از حد ذهنی بودن مناسب درج در صورت‌های مالی نبوده است و لذا جزء لاینفک صورت‌های مالی محسوب نمی‌گردد. گزارش تحلیلی مدیران اطلاعات تهیه شده از دیدگاهی متفاوت از آنچه در صورت‌های مالی اتخاذ شده است. اطلاعات آماری، شاخص‌ها و اطلاعات خلاصه مهم نمونه‌هایی از این اطلاعات متمم میباشد. پیوست فصل 1 آیین رفتار حرفه‌ای در ایران. در آیین رفتار حرفه‌ای تدوین شده توسط سازمان حسابرسی تاکید اساسی بر منافع عمومی است. در بند 6 این مجموعه چنین آمده است: پذیرش مسئولیت در قبال جامعه از ویژگی‌های شاخص هر حرفه است و مقبولیت هر حرفه به میزان مسئولیتی بستگی دارد که آن حرفه در جامعه به عهده می‌گیرد.
جامعه‌ای که حرفه حسابداری با آن سر و کار دارد متشکل از صاحبکاران، سرمایه‌گذاران، دولت، اعتبار دهندگان، کارکنان، کارفرمایان و سایر اشخاصی است که در جهت تصمیم‌گیری‌های آگاهانه خود به نتایج کار حسابداران حرفه‌ای اتکا می‌کنند. چنین اتکایی برای حرفه حسابداری در قبال حفظ منافع عمومی مسئولیت ایجاد می‌کند. اصول بنیادی مطرح شده در آیین رفتار حرفه‌ای به شرح زیر است. الف، دستکاری. حسابدار حرفه‌ای در انجام خدمات حرفه‌ای خود باید درستکار باشد. ب، بی‌طرفی. حسابدار حرفه‌ای باید بی‌طرف باشد و نباید اجازه دهد هر گونه پیش‌داوری، جانبداری، تضاد منافع یا نفوذ دیگران بی‌طرفی او را در ارائه خدمات حرفه‌ای مخدوش کند. پ، صلاحیت و مراقبت حرفه‌ای. حسابدار حرفه‌ای باید خدمات حرفه‌ای را به دقت، شایستگی و پشتکار انجام دهد. وی همواره موظف است میزان دانش و مهارت حرفه‌ای خود را در سطحی نگاه دارد که بتوان اطمینان حاصل کرد خدمات وی به گونه‌ای قابل قبول و مبتنی بر آخرین تحولات در حرفه قوانین و مقررات ارائه می شود. ت، رازداری. حسابدار حرفه‌ای باید به محرمانه بودن اطلاعاتی که در جریان ارائه خدمات حرفه‌ای خود به دست می‌آورد توجه کند و نباید چنین اطلاعاتی را بدون مجوز صریح صاحبکار یا کارفرما استفاده یا افشا کند، مگر آنکه از نظر قانونی یا حرفه‌ای حق و یا مسئولیت افشای آن را داشته باشد. 3، رفتار حرفه‌ای. حسابدار حرفه‌ای باید به گونه‌ای عمل کند که با حسن شهرت حرفه‌ای او سازگار باشد و از انجام اعمالی بپرهیزد که ممکن است اعتبار حرفه را خدشه‌دار کند. ج، اصول و ضوابط حرفه‌ای. حسابدار حرفه‌ای باید خدمات حرفه‌ای را مطابق اصول و ضوابط حرفه‌ای مربوط انجام دهد و همچنین درخواست‌های صاحبکار یا کارفرمای خود را به گونه‌ای با مهارت و دقت انجام دهد که با الزامات درستکاری، بی‌طرفی و در مورد حسابداران حرفه‌ای مستقل یا استقلال وی نیز سازگار باشد. منظور از حسابدار حرفه‌ای شخص حقیقی یا مؤسسه‌ای است که عضو یک تشکل حرفه‌ای باشد. رویارویی با مسائل اخلاقی. حسابداران در انجام وظایف خود با مسائلی روبرو می‌شوند که ممکن است با ارزش‌های اخلاقی در تضاد باشد. برای حل و فصل کردن این مسائل حسابداران باید از آیین‌نامه‌های حرفه‌ای یا سازمانی تبعیت کنند. حسابداران حرفه‌ای برای حفظ اعتبار خود و حرفه باید در رویارویی با مسائل اخلاقی به ارزش‌ها پایبند باشند و موارد نقض اصول اخلاقی را نادیده نگیرند. اگر رعایت اصول اخلاقی مستلزم کناره‌گیری یا استعفا باشد، باید با شجاعت از آن استقبال کنند. سوالات دانشگاه سراسری. کدام یک از اصول یا فرضیه‌های حسابداری بیشتر از همه تحت تأثیر پدیده تورم قرار می‌گیرد؟ 1. برخلاف سایر واحدهای اندازه‌گیری نظیر متر، کیلوگرم و غیره، متاسفانه پول به عنوان واحد اندازه‌گیری حسابداران به شدت تحت تأثیر پدیده تورم قرار می‌گیرد. فرض واحد اندازه‌گیری. 2. تهیه صورت‌های مالی تلفیقی ناشی از کاربرد کدام مفهوم است؟ رجحان محتوا بر شکل. رجحان محتوا بر شکل به حسابداری مبتنی بر محتوا و واقعیت اقتصادی مبادلات و رویدادها و نه فقط بر شکل قانونی آنها تاکید دارد. 3. مفهوم تفکیک شخصیت در چه موردی مصداق دارد؟ در هر موردی که موضوع حسابداری درگیر است. فرض تفکیک شخصیت، مبادلات و رویدادهایی که باید در صورتهای مالی یک واحد تجاری گزارش شوند را مرزبندی می‌کند. شخصیت حسابداری که صورتهای مالی بر آن تهیه می‌شود لزوماً یک شخصیت حقوقی نیست. 4. کدام عبارت صحیح نیست؟ افشای حقایق ثبات رویه را نقض می‌کند، صحیح نیست. افشای ناقض ثبات رویه نیست. و صحیح‌ها: روش اقل بهای تمام شده یا بازار اصل بهای تمام شده را نقض می‌کند. روش اقل بهای تمام شده یا بازار اصل ثبات رویه را نقض می‌کند. ثبات رویه
سیستنسی همان یک نواختی، یونیفورمیتی است. 5. ضرورت فرض تعهدی ناشی از کدام فرض یا اصل حسابداری است؟ دوره مالی. فرض دوره مالی است که استفاده از حسابداری تعهدی را الزامی می‌سازد. 6. لازمه دستیابی به ویژگی کیفی مربوط بودن اطلاعات مالی کدام ویژگی است؟ داشتن ارزش پیشبینی. بر اساس مفاهیم نظریه گزارشگری مالی ایران، عناصر تشکیل دهنده ویژگی کیفی مربوط بودن عبارتند از یک انتخاب خاصه و دو ارزش تایید کنندگی و پیشبینی کنندگی. هفت. ثبت منافع اقتصادی به عنوان دارایی و ثبت تعهدات اقتصادی به عنوان بدهی مبتنی بر کدام اصل یا فرض حسابداری است؟ تداوم فعالیت. این فرض تداوم فعالیت است که ثبت منافع اقتصادی به عنوان دارایی و ثبت تعهدات اقتصادی به عنوان بدهی را توجیه می‌کند. امکان انجام تغییرات حسابداری توسط واحدهای انتفاعی بر کدام ویژگی کیفی اطلاعات تاکید دارد؟ مربوط بودن. تغییرات حسابداری به بهای از دست رفتن قابلیت مقایسه به مربوط بودن اطلاعات می‌افزاید. فرایند گزارش یک قلم در صورت‌های مالی یک واحد اقتصادی چه نام دارد؟ شناخت. شناخت یا شناسایی عبارت است از فرایند رسمی ثبت اثرات مالی یک مبادله یا رویداد اقتصادی دیگر و شمول اون اطلاعات در صورت‌های مالی به عنوان یک دارایی، یک بدهی و نظایر آن. شناسایی هم شامل شناسایی اولیه یا ثبت یک قلم و هم شامل تغییرات متعاقب در مبلغ ثبت شده آن قلم می شود. از دیدگاه نظری، انجام تغییرات حسابداری و انعکاس آن در صورت‌های مالی کدام مفهوم حسابداری را نقض می‌کند؟ ثبات رویه. قابلیت مقایسه بین ادوار مالی ثبات رویه نیازمند استمرار رویه‌های یک نواخت حسابداری در طول زمان است. مفید بودن با توجه به کدام دو ویژگی اصلی اطلاعات حسابداری مورد ارزیابی و قضاوت قرار می‌گیرد؟ مربوط بودن و قابلیت اتکا. ویژگی هایی که اطلاعات مالی را مفید می‌سازند عبارت است از مفید بودن و قابل اتکا بودن. مربوط بودن به این معناست که اطلاعات حسابداری باید توانایی ایجاد تفاوت در یک تصمیم را داشته باشد. قابل اتکا بودن نیز به این معناست که استفاده کننده می‌تواند به اطلاعات اتکا یا اعتماد نماید. علاوه بر این، خصوصیات قابل فهم بودن و قابل مقایسه بودن ارائه اطلاعات مالی را مفید می‌سازد. بهای تمام شده کالای فروش رفته و هزینه استهلاک ماشین‌آلات به ترتیب بر اساس کدام یک از مبانی سگانه زیر شناسایی می‌شود؟ الف و ب. الف، ارتباط علت و معلولی. ب، سرشکن کردن منطقی و سیستماتیک. به نسبت دشواری ارتباط دادن هزینه‌ها با درآمدها، سه راهنمود عمومی در بکارگیری اصل تطابق مورد استفاده قرار می‌گیرد: رابطه علت و معلولی، تخصیص منظم و منطقی و شناسایی بلادرنگ هزینه‌ها باید هنگامی که با ایجاد درآمد مستقیما در ارتباط هستند علیه درآمد تطابق یابد. برای ذکر مثال، برای چنین حالتی میتوان از رابطه بین بهای تمام شده کالای فروش رفته و کمیسیون فروش با درآمد فروش یاد کرد. در برخی موارد نظیر استهلاک و یا پیش پرداخت هزینه لازم است تا بهای تمام شده را به دوره‌هایی که در آن به ایجاد درآمد کمک می‌کنند به طور منظم و منطقی تخصیص داد. بعضی از هزینه‌ها نیز ممکن است هیچ منافع آتی معینی را به همراه نداشته باشند و یا عدم اطمینان عمده‌ای در رابطه با منافع آتی آنها موجود باشد. این هزینه‌ها نظیر تبلیغات و حقوق در دوره‌ای که تحمل می‌شوند به عنوان هزینه ثبت می‌گردند. کدام یک از موارد زیر از خصوصیات اطلاعات قابل اتکاست؟ 1. کامل بودن، صداقت در ارائه، بی‌طرفی، احتیاط. اطلاعات مالی برای اینکه مفید باشد باید علاوه بر مربوط بودن قابل اتکا نیز باشد.
اطلاعاتی قابل اتکاست که عاری از اشتباه و تمایلات جانبدارانه با اهمیت باشد و به طور صادقانه معرف آن چیزی باشد که مدعی بیان آن است یا به گونه معقول انتظار می رود بیان کند. بیان صادقانه شامل رجحان محتوا بر شکل، بی‌طرفی، احتیاط و کامل بودن، خصوصیات اطلاعات قابل اتکا تلقی شده‌اند. خصوصیات کیفی اصلی مرتبط با محتوای اطلاعات مالی کدام است؟ مربوط بودن و قابل اتکا بودن. خصوصیات کیفی مرتبط با محتوای اطلاعات مربوط بودن و قابل اتکا یا اعتماد بودن می باشد. اطلاعاتی مربوط تلقی می شود که بر تصمیمات اقتصادی استفاده کنندگان در ارزیابی رویدادهای گذشته، حال یا آینده یا تایید یا تصحیح ارزیابی‌های گذشته آنها مؤثر واقع شود. برای اینکه اطلاعات مفید باشد باید همچنین قابل اتکا باشد. اطلاعاتی قابل اتکاست که عاری از اشتباه و تمایلات جانبدارانه با اهمیت باشد و به طور صادقانه معرف آن چیزی باشد که مدعی بیان آن است یا به گونه معقول انتظار می رود بیان کند. وجوه حاصل از معاملات فروش کالا یا خرید مجدد بای بک معمولاً به عنوان تعهدات پرداختنی و نه فروش ثبت می شود. این امر به چه دلیل است؟ رجحان محتوا بر شکل. اگر قرار است اطلاعات بیانگر صادقانه معاملات و سایر رویدادهایی که مدعی بیان آنهاست باشد، لازم است که این اطلاعات بر اساس محتوا و واقعیت اقتصادی و نه صرفاً شکل قانونی آنها به حساب گرفته شود. محتوای معاملات و سایر رویدادها همواره با شکل قانونی آنها سازگار نیست. به طور مثال، یک واحد تجاری ممکن است مالکیت قانونی یک کالا را به شکل دیگری واگذار کند، لیکن ترتیباتی وجود داشته باشد که از ادامه دسترسی واحد تجاری به منافع اقتصادی آتی آن کالا اطمینان حاصل شود. در چنین شرایطی گزارش معامله به عنوان یک معامله فروش از لحاظ مقاصد گزارشگری بیان صادقانه معامله نمی باشد. ویژگی‌های کیفی داشتن ارزش پیشبینی و داشتن ارزش ارزیابی با کدام ویژگی کیفی اطلاعات مرتبط است؟ مربوط بودن. ارزش پیشبینی کنندگی و ارزش ارزیابی کنندگی ارزش تایید کنندگی از عناصر ویژگی کیفی مربوط بودن هستند. مربوط بودن بدان معناست که اطلاعات باید توان ایجاد تفاوت در تصمیم را داشته باشد. طبق مبانی نظریه استانداردهای ایران، رجحان محتوا بر شکل زیر ویژگی کدام یک از ویژگی‌های کیفی اطلاعات است؟ بیان صادقانه. طبق مبانی نظریه استانداردهای ایران، رجحان محتوا بر شکل زیر ویژگی کدام یک از ویژگی‌های کیفی اطلاعات است؟ اگر قرار است اطلاعات بیانگر صادقانه معاملات و سایر رویدادهایی که مدعی بیان آنهاست باشد، لازم است که این اطلاعات بر اساس محتوا و واقعیت اقتصادی و نه صرفاً شکل قانونی آنها به حساب گرفته شود. بر اساس مفاهیم نظریه گزارشگری مالی ایران، کدام یک از خصوصیات کیفی زیر پیش شرط افشای رویه‌های حسابداری است؟ قابل مقایسه بودن. خصوصیات کیفی اصلی مرتبط با محتوای اطلاعات عبارتند از قابل اتکا بودن و مربوط بودن. خصوصیات کیفی اصلی مرتبط با ارائه اطلاعات قابل فهم بودن و قابل مقایسه بودن می باشند. عناصر قابل مقایسه بودن افشای مناسب و ثبات رویه می باشند. در شکل زیر رابطه خصوصیات کیفی اطلاعات مالی به تصویر کشیده شده است. شکل 1.4 رابطه بین خصوصیات کیفی اطلاعات مالی. چه چیزی اطلاعات مالی را مفید می سازد؟ 1. اطلاعاتی که حائز اهمیت نیست نمی تواند مفید باشد. اهمیت کیفیت آستانه‌ای شامل قابل اتکا بودن، نوعی موازنه لازم است، مرتبط بودن، خصوصیات کیفی اصلی مرتبط با محتوای اطلاعات. چه اطلاعاتی قابل اتکاست؟ اطلاعاتی که عاری از اشتباه و تمایلات جانبدارانه باشد، شامل کامل بودن، احتیاط، بی‌طرفی، بیان صادقانه و رجحان محتوا بر شکل.
چه اطلاعاتی مربوط است؟ اطلاعاتی که بر تصمیم گیری ها تأثیر می‌گذارد شامل انتخاب خاصه و ارزش تایید کنندگی و پیش بینی کنندگی. چه خصوصیاتی ارائه اطلاعات مالی را مفید می‌سازد؟ 1. قابل فهم بودن. 2. قابل مقایسه بودن. خصوصیات کیفی اصلی مرتبط با ارائه اطلاعات. قابل فهم بودن شامل ادغام و طبقه بندی و میزان توان استفاده کننده. قابل مقایسه بودن شامل افشای مناسب رویه‌های حسابداری و ارقام مقایسه‌ای و ثبات رویه. چه عواملی اعمال خصوصیات کیفی را دچار محدودیت می‌کند؟ ملاحظات منفعت و هزینه و به موقع بودن و موازنه بین خصوصیات کیفی. 19. مفید بودن با توجه به کدام دو ویژگی اصلی اطلاعات حسابداری مورد ارزیابی و قضاوت قرار می‌گیرد؟ مربوط بودن و قابلیت اتکا. مفید بودن با استفاده از مربوط بودن و قابل اتکا یا اعتماد بودن که دو خصوصیت اصلی اطلاعات مالی هستند مورد ارزیابی قرار می‌گیرد. بر اساس مفاهیم نظری گزارشگری مالی در خصوص مفاهیم نگهداشت سرمایه و اثر آن بر اندازه‌گیری سود کدام مورد صحیح بیان شده است؟ در مفهوم نگهداشت سرمایه فیزیکی سود تنها در صورتی تحصیل می شود که ظرفیت عملیاتی واحد تجاری در پایان دوره بیش از اول دوره باشد. بر اساس مفهوم نگهداشت سرمایه مالی سود تنها در شرایطی تحصیل می شود که مبلغ مالی یا پولی خالص دارایی‌ها در پایان دوره پس از اثرات هر گونه توزیع بین صاحبان سرمایه یا دریافتی از ایشان نسبت به مبلغ مالی یا پولی خالص دارایی در ابتدای دوره فزونی یابد. حال آنکه بر اساس مفهوم نگهداشت سرمایه فیزیکی سود تنها در صورتی تحصیل می‌گردد که ظرفیت تولیدی فیزیکی یا ظرفیت عملیاتی واحد تجاری یا منابع و وجوه لازم جهت دستیابی به ظرفیت مزبور در پایان دوره پس از حذف اثرات هر گونه توزیع بین صاحبان سرمایه یا دریافتی از ایشان نسبت به ظرفیت تولیدی فیزیکی ابتدای دوره فزونی یابد. مطابق مفاهیم نظری گزارشگری مالی درآمد حاصل از افزایش در ارزش دارایی‌های عملیاتی تحت چه سرفصلی طبقه بندی می شود؟ درآمد نگهداری. در یک نظام مبتنی بر ارزش جاری کل درآمدها را میتوان به درآمدهای عملیاتی و درآمدهای نگهداری تفکیک کرد. درآمدهای عملیاتی به درآمدهای اطلاق می شود که ناشی از فعالیت‌های اصلی بازرگانی یا تولیدی واحد تجاری باشد، در حالی که درآمدهای نگهداری تغییرات در ارزش خالص دارایی‌های واحد تجاری را که از تغییر در قیمت‌های بازار ناشی شده است در بر می‌گیرد. مفهوم نگهداشت سرمایه عملیاتی را میتوان برای تشخیص این دو نوع درآمد به کار گرفت. طبق این مفهوم درآمدهای عملیاتی عبارت از درآمدهای حاصل از فعالیت‌های اصلی واحد تجاری پس از کسر بخشی از آن جهت نگهداشت دارایی‌های لازم برای حفظ فعالیت‌های اصلی در همان سطح از قبیل جایگزینی دارایی‌های ثابت میباشد. هر گونه درآمد حاصل از افزایش در ارزش دارایی عملیاتی مزبور از قبیل بهای موجودی‌ها یا افزایش در ارزش دارایی‌های ثابت مشهود درآمد نگهداری تلقی می‌گردد. کدام یک از موارد زیر مرتبط با ویژگی قابل فهم بودن است؟ ادغام و طبقه بندی اطلاعات. یکی از خصوصیات کیفی مهم اطلاعات مندرج در صورت‌های مالی این است که به آسانی برای استفاده کنندگان قابل درک باشد. قابل فهم بودن متشکل از دو عامل است، یکی ادغام و طبقه بندی اطلاعات و دیگری توان استفاده کنندگان. در ارزیابی دارایی‌های ثابت مشهود خاص یک واحد مقیاس ارزش جاری کدام است؟ اقل بهای جایگزینی و مبلغ بازیافتنی دارایی و اکثر ارزش خالص فروش و ارزش فعلی جریان‌های نقدی مورد انتظار دارایی است. در هر مورد دارایی‌ها ارزش جاری مناسب طبق قاعده ارزش برای واحد تجاری انتخاب می‌شود. قاعده تعیین ارزش برای واحد تجاری به شرح زیر است. ارزش برای واحد تجاری اقل شامل مبلغ بازیافتنی و بهای جایگزینی جاری.
اکثر شامل خالص ارزش فروش و ارزش اقتصادی. سوالات دانشگاه آزاد: اثر تورم در کدام یک از اصول پذیرفته شده حسابداری ذیل بیشتر است؟ اصل بهای تمام شده. منصفانه بودن اصل بهای تمام شده تاریخی رابطه معکوسی با تورم دارد. این اصل مبتنی بر این فرض است که ارزش واحد پولی تغییر نمی کند و تورم محسوسی وجود ندارد. دو، پذیرفته شدن همگانی یک اصل حسابداری یا یک روش اجرایی بر ضوابط زیر استوار است. 1. مربوط بودن، قابلیت اتکا، عملی بودن. مربوط بودن، قابل اتکا بودن و عملی بودن ضوابط پذیرفته شدن عمومی یک اصل حسابداری است. 3. طبق اصل تطابق برای تعیین سود یا زیان خالص باید هزینه‌های انجام شده در یک دوره مالی از درآمدهای تحقق یافته در همان دوره کسر شود. به استناد به اصل تطابق هزینه‌های انجام شده جهت به دست آوردن درآمد باید در صورت سود و زیان سالی که درآمد مربوطه گزارش می شود انعکاس یابد. 4. فرض تعهدی ناشی از این است که درآمدها و هزینه‌ها به محض تحقق باید شناسایی شوند. در حسابداری تعهدی درآمدها هنگامی که تحقق یافته و کسب شوند و هزینه‌ها هنگامی که تحمل شوند ثبت می‌گردند. به عبارت دیگر دریافت یا پرداخت وجه نقد ملاک شناسایی درآمد و هزینه نیست. 5. یادداشت‌های 4. فرض تعهدی ناشی از این است که درآمدها و هزینه‌ها به محض تحقق باید شناسایی شوند. در حسابداری تعهدی درآمدها هنگامی که تحقق یافته و کسب شوند و هزینه‌ها هنگامی که تحمل شوند ثبت می‌گردند. به عبارت دیگر دریافت یا پرداخت وجه نقد ملاک شناسایی درآمد و هزینه نیست. تکرار شد، ببخشید. 5. یادداشت‌های همراه صورت‌های مالی بر پایه کدام یک از اصول حسابداری زیر است؟ اصل افشای کامل. یادداشت‌های توضیحی صورت‌های مالی به تبعیت از اصل افشا ارائه می‌گردند. 6. در اصل تطابق درآمد با هزینه هایی که بدون فایده باشد تحت چه عنوانی ثبت می شوند؟ زیان. در مورد خرج صورت گرفته و زمان انعکاس آن در صورت سود و زیان چارچوب زیر را در نظر داشته باشید. چارچوب زمانی منافع، دارای منافع آتی، تلقی خرج به عنوان دارایی، دارای منافع اقتصادی جاری، هزینه، فاقد منافع اقتصادی، زیان. 7. ویژگی‌های اصلی در ارتباط با ارائه اطلاعات عبارتند از قابل مقایسه بودن، قابل فهم بودن. حتی اگر اطلاعاتی مربوط و قابل اتکا باشد، مفید بودن آن در صورت قابل مقایسه و قابل فهم نبودن دچار محدودیت خواهد بود. خصوصیات کیفی قابل مقایسه بودن و قابل فهم بودن بر مفید بودن اطلاعات می‌افزایند. 8. چه عواملی اعمال ویژگی‌های کیفی را دچار محدودیت می‌کند؟ به موقع بودن، تعادل بین ویژگی‌های کیفی، ملاحظات منفعت و هزینه. موازنه بین خصوصیات کیفی، به موقع بودن و ملاحظات منفعت و هزینه محدودیت‌های حاکم بر خصوصیات کیفی اطلاعات مالی هستند. 9. عبارت قرار نیست واحد اقتصادی در آینده نزدیک به فروش رود یا منحل شود مربوط به کدام فرض زیر است؟ تداوم فعالیت. فرض تداوم فعالیت باعث می شود تا حسابداران عمری نامعلوم را برای واحد تجاری فرض نمایند مگر اینکه خلاف این فرض موجود باشد. مفهوم حفظ سرمایه فیزیکی از مصادیق بازار بارز کاربرد کدام یک از مفروضات حسابداری است؟ تداوم فعالیت. مفهوم حفظ سرمایه فیزیکی در صورت قبول فرض تداوم فعالیت معنا پیدا می کند. 11. طبق مفاهیم نظریه گزارشگری مالی استانداردهای حسابداری ایران قطع شناخت یک دارایی در چه موردی صورت می‌گیرد؟ آن دارایی دیگر منافع اقتصادی آتی نداشته باشد. چنانچه یک دارایی منافع اقتصادی آتی نداشته باشد شناخت آن به عنوان دارایی توجیه ندارد.
کدام یک از موارد زیر موجب نقض اعمال احتیاط می باشد؟ شناسایی ورود منافع اقتصادی تقریبا قطعی به عنوان دارایی. در نظر گرفتن ذخیره مناسب برای مطالبات، ایجاد اندوخته پنهان یا مخفی و ایجاد ذخیره مناسب برای تعهدات قانونی یا عرفی در نتیجه رویدادی که در گذشته ایجاد شده است، همگی مصادیق احتیاطند. در مقابل شناسایی ورود منافع اقتصادی تقریبا قطعی به عنوان دارایی نقض صریح احتیاط است. 13. در اساسنامه شرکت‌های سهامی در فصل امور مالی مدت شرکت را نامحدود قید می‌نمایند. تداوم فعالیت، ثبت عملیات حسابداری این شرکت‌ها بر پایه چه مبنایی از اندازه‌گیری از ارزش‌های زیر صورت می‌پذیرد؟ بهای تمام شده تاریخی. از آنجا که در فرض تداوم فعالیت، واحد تجاری قصد توقف فعالیت‌های خود را ندارد، بنابراین ارزش جاری دارایی‌ها اهمیتی ندارد. فرض تداوم فعالیت بهای تمام شده تاریخی را در گزارشگری مالی توجیه می‌کند. چه عاملی محدود کننده خصوصیات کیفی اطلاعات حسابداری نیست قابل مقایسه بودند و چه عواملی محدود کننده خصوصیات کیفی اطلاعات حسابداری هستند؟ موازنه بین خصوصیات کیفی به موقع بودن و ملاحظات منفعت و هزینه. 3 عامل به موقع بودن، موازنه بین خصوصیات کیفی و ملاحظات منفعت و هزینه خصوصیات کیفی اطلاعات مالی را محدود می کنند. 15. خصوصیات کیفی اصلی مرتبط با محتوای اطلاعات کدامند؟ مربوط بودن و قابل اتکا بودن. مربوط بودن و قابل اتکا یا اعتماد بودن خصوصیات کیفی اصلی مرتبط با محتوای اطلاعات مالی هستند. چرا برخی از اقلام بهای تمام شده آزمون جامعه حسابداران رسمی ایران در جریان فعالیت شرکت به محض تحقق سرمایه‌ای کاپیتالایز شده و سپس در دوره‌های مالی بعدی مستهلک می‌شوند برای تطبیق بهای تمام شده تولیدات با درآمدهای حاصله. در برخی مخارج که برای آنها منافع آتی متصور می باشد، سرمایه‌ای شده و سپس به شکل سیستماتیکی در دوره‌های آتی مستهلک می گردند. دلیل این امر تطابق هزینه‌ها با درآمدهای حاصله است. بر اساس مفاهیم نظریه گزارشگری مالی ایران، کدام یک از موارد زیر در تعریف دارایی در نظر قرار نمی گیرد؟ مالکیت قانونی و داشتن منافع آتی اقتصادی مورد نظر قرار می‌گیرد. بر اساس مفاهیم نظریه گزارشگری مالی ایران، این موارد در تعریف دارایی در نظر قرار می‌گیرد: داشتن منافع آتی، تحت کنترل بودن توسط واحد تجاری و ناشی شدن از معاملات و سایر رویدادهای گذشته. دارایی عبارت است از حقوق نسبت به منافع آتی اقتصادی یا سایر راه‌های دستیابی مشروع به آن منافع که در نتیجه معاملات یا سایر رویدادهای گذشته به کنترل واحد تجاری درآمده است. 3. چنانچه بهای جایگزینی ماشین‌آلات 100، خالص ارزش فروش 80، ارزش اقتصادی 90 و بهای تمام شده 95 میلیون ریال باشد، مطابق مفاهیم نظریه گزارشگری مالی ایران بر اساس معیار ارزش برای واحد تجاری، ارزش جاری ماشین‌آلات مذکور چند میلیون ریال است؟ 90. عملیات را از پایین بخوانید. ارزش اقتصادی 90، خالص ارزش فروش 80، اکثر مبلغ بازیافتی 90، بهای جایگزینی 100، اقل ارزش جاری 90. 4. در صورت فقدان استاندارد حسابداری خاص برای موضوعی، مدیریت با توجه به کدام مورد تصمیم می‌گیرد؟ قضاوت شخصی با توجه به استانداردهای حسابداری برای موضوعات مشابه و همچنین توجه به مفاهیم نظریه گزارشگری مالی.
در صورت فقدان استاندارد حسابداری خاص برای یک موضوع، مدیریت با توجه به قضاوت شخصی، استانداردهای حسابداری برای موضوعات مشابه و همچنین مفاهیم نظری گزارشگری مالی در ارتباط با اتخاذ